Ahaz is going to choose to trust the king he can see instead of God the king who he cannot see. اون احاز تصمیم میگیره پادشاهی رو که میبینه رو بیشتر بهش اطمینان کنه تا خدایی رو که نمیتونه ببینه. You can read about this in 2 Kings 16 verses 7 to 16. در دوم پادشاهان فصل 16 7 تا 15 ما میتونیم این موضوع رو بخونیم. What you read about there is that King Ahaz decided to renew and restore his treaty with the king of Assyria that everyone was afraid of. و ما متوجه میشیم که احاز تصمیم میگیره با پادشاه آشور متفق بشه، پادشاهی که همه ازشون میترسیدن. He said, I will be your servant, defend me from these other kings, Ephraim and Aram. و میگه من میشم خادم تو به پادشاه آشور، من رو کمک کن که بتونم دفاع کنم از خودم در مقابل آرام و افرایم. And that is actually what happened. He made a treaty with Assyria and they came and attacked Aram and Ephraim and defeated them. و اتفاقی که میفته متفق میشه با پادشاه آشور و پادشاه آشور هم میاد و آرام و افرایم رو شکست میده. But what did it cost him? ولی چه هزینه‌ای داشت براش این؟ In that 2 Kings passage, we read about how Ahaz traveled to Assyria. و ما تو همونجا هم هستش که میخونیم که چطوری احاز به آشور برده شد. With his chief architect. با بسیار آرشیتکت اصلیش. And they went into the temple and looked at the Assyrian gods and their altars and made a copy of the design. و اونها با هم دیگه رفتن به اصطلاح معبد آشوریا که بت میپرستن و اون معمار آرشیتکت میاد نمونه برداری میکنه، کپی برداری میکنه از ساختار معبد آشوری ها. They went back to Jerusalem, went into the temple. برگشتن به اورشلیم به معبد. And took the altar and the things described in the Pentateuch and moved them out of the way. و برگشتن به معبد و مذبح و چیزهایی رو که توی تورات گفته شد چجوری باید ساخته بشه رو از بین بردن، گذاشتنشون کنار. And built a copy of the Assyrian altar in the temple in Jerusalem. و آمدن یک مثلا مثل همون چیزی که در آشور در معبد آشوریا بود، مثل اون مذبح آمدن ساختن در معبدی که در اورشلیم بود. So while he said, I wouldn't ask the Lord for a sign, he'll ask the king of Assyria for help. وقتی که میگه من از خداوند من آیتی نمیخوام، از پادشاه آشور ولی کمک میخواد. And he will commit himself and all his people to pagan worship in the temple in Jerusalem. و بعد خودش و مردم خودش رو میخواد که در اورشلیم خدایان غیر رو بپرستن. So he's a bad guy. پس مرد خوبی نیست. But the Lord is full of grace. ولی خداوند پر از فیضه. You don't want to ask for a sign? I'll give you a sign anyway. خداوند میگه تو نمیخوای آیت ببینی، نشونه ببینی، ولی من بهت نشونه رو میدم. There will be a child born during the siege. یک پسری خواهد زایده شد در زمانی که به شما حمله میشه. Now, if your city is being attacked by a foreign army and you're many months under siege, who's the most likely to perish? وقتی که شما دارید مورد حمله قرار میگیرید با لشکر دور و براتون، تو جامعه شما چه شخصی هستش که امکان هلاک شدنش راحت‌تر از اشخاص دیگه است؟ A pregnant woman, a young baby. یک زن باردار، یک بچه نوزاد. I'll give you a sign. There'll be a young woman who will have a baby, and before this baby grows up, these two kings you're afraid of, they'll be gone. میگه من بهت خانومی رو بهت میگم نشانه میشه که بچه رو به دنیا میاره، قبل از اینکه این بچه بزرگ بشه این پادشاهان مثلا کشورهای دشمن از بین خواهند رفت. So there will be a sign for the people of God. You don't believe it, but the people will get this sign. پس یک نشانه خواهد بود برای قوم خداوند که تو به عنوان پادشاه قبول نکردی ولی بر مردم خواهد بود. But you, King Ahaz, you want to trust in Assyria? Okay, I'll give you the king of Assyria. و میگه اوکی احاز پادشاه تو واقعا میخوای پادشاه آشور تکیه بکنی، اجازه میدم این کارو بکنی.
and he will come wage war against you and your people, take all your land, destroy your country. You'll get the king of Assyria. و اونم میاد یه روزم میاد به شما هم حمله میکنه، بهتون خیانت میکنه و تمام مردمتون رو میکشه و زمینتون هم به تصرف میگیره. So that's how the Lord responds to his refusal to ask for a sign. پس اینجوری خداوند عکس العمل نشون میده وقتی که احاز به اصطلاح قبول نمیکنه نشونه ای رو از خداوند دریافت کردن رو. And in this context we read about the prophecy of Emmanuel. در این به اصطلاح متن هست که ما نبوتی رو میبینیم در مورد امانوئل. Now there's a question as far as exactly how to interpret the word the young woman or the virgin. حالا سوالی هستش که چجوری واقعا باید تفسیر بکنیم کلمه زن جوان یا باکره رو. I'll make it simple. It's ambiguous. It's not clear. من اول میخوام بهتون بگم که مشخص خیلی نیست. On the one hand, we never read in Isaiah, and this is when that child was born. و در اشعیا ما خیلی شفاف نمیشیم اینجوری این بچه به دنیا خواهد اومد. But we do read of Isaiah's children being born in the next chapter, chapter 8. ولی ما میخونیم در مورد اینکه بچهای اشعیا چجوری به دنیا آمدن در فصل 8. So the children of Isaiah are called those whose they have special names which has a sign value. پسران اشعیا کسانی هستن که اسمای خاصی دارن که هر کدومشون یه نشونه‌ای هستش. But on the other hand, when we read this fulfillment in the New Testament, it is clear it's referring to not a young woman, but an unmarried young woman, to a virgin. وقتی که ما تو عهد جدید میایم بهتر مشخص میشه که فقط اینجا یه زن جوان منظور نیست بلکه یک زنی هستش که باکره هم هست. And so there's always a debate: was this fulfilled one time or two times? همیشه تو اینجا یه بحثی هست که آیا این اتفاق یک بار فقط افتاده یا دو بار؟ Was there a young child who was born, maybe the child of Isaiah or the child of the king who was born during that siege who was the sign? Or did this only refer to the miraculous birth of Jesus 700 years later? و بحثی که وجود داره اینه که آیا در زمانی که این اتفاق داره میفته یه بچه‌ای واقعا به دنیا آمد، شاید یکیش بچه اشعیا بوده که تبدیل شده بود به یک نشانه برای قوم اون موقع و در کنارش هم ما زاده شدن عیسی مسیح رو از یک باکره هم داریم، یعنی دو بار این نبوت به انجام رسیده یا نه فقط ربط داره به عیسی مسیح و به دنیا آمدنش. I will simply say that there's ambiguity in the Old Testament which became clear in the New Testament. به صورت ساده فقط میخوام بگم در عهد قدیم یک چیزی میتونه خیلی مشخص نباشه که در عهد جدید کاملا مشخص شده. But what the New Testament teaches is that Jesus is that sign. و چیزی که عهد جدید به ما تعلیم میده که عیسی مسیح این فرزند هست. When you feel like the world is against you, وقتی که شما فکر میکنید که دنیا بر علیه شما برخاسته، when you think the powers of evil have conspired to destroy you, وقتی که متوجه میشی که قدرت شیطان به دنبال این هستش تو رو از بین ببره، when your heart trembles with fear, وقتی که قلب شما از ترس داره میلرزه، God has given you a sign. خداوند به شما آیتی رو داده. The very name of that sign means God is with you. و معنی اون نشانه این هستش که خداوند با توست. Not simply with you during a battle. فقط نه بخاطر زمانی که یک جنگی وجود داره با شماست. But how does humanity know that God still cares about us? و این جوری هستش که دنیا انسان ها میفهمن که خداوند برای ما برای خداوند مهم هستیم. Because a young child was born who lived in an evil kingdom. به خاطر اینکه یک بچه نوزادی به دنیا آمده که در یک پادشاهی شریر زندگی کرده. And despite the fact that the evil king tried to destroy him, he was not destroyed. و اگرچه یک پادشاه شریر میخواست او رو از بین ببره، نتونست بکشتش. And the life of this child saved the people from their sins. و زندگی این فرزند هستش که انسانها رو از گناهشون نجات داد. So the sign is still the same call to faith to all of us today. و این نشونه همون نشونه هستش که امروز هم خیلی ساده به ما میگه که باید ایمان داشته باشیم.
So when we look at Isaiah 7 and the Son of David motif, وقتی که ما به اشعیا 7 نگاه میکنیم و دنبال اون به اصطلاح ملودی یا زمینه‌ای هستیم از پسر پادشاهی داوود، we recognize that the birth of the Son of David will bring confidence that God is always with us. و متوجه میشیم که به دنیا اومدن پسر داوود به ما اطمینان میبخشه که خداوند همیشه با ماست. That's a little more than a regular king. این یه مقدار بیشتر از یک پادشاه معمول هست. It could be the regular dynasty, the regular kings, the offspring of David. میتونه باشه همون به اصطلاح از نوادگان داوود و جزو سلسله پادشاهی داوود. But simply the existence of this child demonstrating God is with us points to something greater. ولی فقط وجود داشتن این فرزند ما رو به یک موضوع مهمتری هم میکشونه. And the child being born of a virgin points to this child being not a typical child. وقتی که میگه این فرزند از باکره زاییده خواهد شد، ما رو به اونجا میکشونه که این فرزند معمولی نخواهد بود. So this is picture number 1. این تصویر 1 هست. Let's look at picture number 2 in chapter 9. نگاه بکنیم به تصویر 2 تو فصل 9. Chapter 9 begins with the light coming to Galilee. فصل 9 هستش که صحبت میکنه در مورد اینکه نور وارد جلیل میشه. In verse 2, the people who were in darkness would see a great light. در آیه 2 که میگه قومی که در تاریکی زندگی میکردن نور عظیمی خواهند دید. Galilee is in the north, the first regions to fall to the Assyrian army. و جلیل در شمال هست، اولین قسمتی هستش که دست دشمنان آشوری میفته. So those who lived in the darkness would be the first to receive the light. اونهایی که در تاریکی بودن اولی خواهند بود که نور رو ببینن. Now let's read verses 6 and 7. آیه 6 و 7 رو می‌خونیم. زیرا که برای ما ولدی زاییده و پسری به ما بخشیده شد و سلطنت بر دوش او خواهد بود و اسم او عجیب و مشیر و خدای قدیر و پدر سرمدی و سرور صلح و سلامتی خوانده خواهد شد. So there's a promise of a son who has some very special names. و حالا وعده یک پسری هستش که اسم خیلی خاصی داره. And the main thing about these names are that they sure seem to point to divinity. و این اسما خودش ما رو میکشونه به سمت الوهیت. Mighty God? Do you have 4 or 5 terms? Ever wonderful counselor, is it mighty God or almighty? چند تا میگه داره صفت اینجا؟ سلطنت بر شمول 1 اسم عجیب مشیر 5 terms, okay. Well, let me back up and say, first you see this royal son because he's going to have a government. بعد میفهمیم که این پسر سلطنتی است چون حکومت میکنه. So he's going to be a ruler. This is going to be a son. That obviously is a reference to a son of David. و این سلطنت خواهد کرد و داره اشاره میکنه به پسر داوود. You see that explicit in verse 7 that his government will grow. و در آیه 7 میبینیم که میگه سلطنتش ترقی خواهد کرد. And what is the characteristics of his government? Justice and righteousness. و حالا دارای چه ویژگی‌هایی هست حکومت او؟ در آیه 7 میگه انصاف و عدالت رو به انجام میرسونه. We talked about those as key words of righteousness and the working out of that righteousness, justice in our translation. ما در مورد این صحبت کردیم که اینا کلمات کلیدی اینجا هستن. عدالت و عدالت وقتی به عمل میرسه انصاف رو به عمل میاره. We see the escalation that this reign will be forever. و ما میبینیم که میگه سلطنت او تا ابد خواهد بود. But when we look at these names, these 4 or 5 names of God at the end of verse 6, names of this son of David, they're amazing. وقتی که ما نگاه میکنیم به این 4-5 تا اسمی که به این پسر داوود داده شده تو فصل 6 اینا فوق العاده هستن. Because to a degree they reflect the nature of God. چون به صورت خاصی اونها
دارن طبیعت خداوند رو نشون میدن، انعکاس میدن. This future son of David will have perfect wisdom to be a counselor. این شخص پسر آینده داوود کسی هستش که یک مشیر یا یک کسی هستش که تو فارسیش چجوری ترجمه میشه چون بعد ترجمه شده اینجا میشه He will be sorry I have to do the translation میشه راهنمای فوق العاده خواهد مشاور این تو بهتره مشاور شگفت انگیز. So he will have might and the ability to conquer enemy armies and bring peace. و همچنین قدیر خواهد بود، قوت خواهد داشت و میتونه دشمنان رو شکست بده و در نهایت صلح رو در مقام بیاره. Thus the idea of the Prince of Peace, there'll be no more war when he comes. به خاطر همین هم هستش که میشه به قول معروف سرور صلح. He will be a father who brings care and compassion for all people, including the poor, the oppressed, the orphan, widow, and alien. اون پدری هستش که میاد و انصاف رو به انجام میرسونه و کمک میکنه به اونهایی که نیازمند هستن، فقیران و یتیمان و بیوه زنان. And there's a way in which he is called God or mighty God in this passage. و یه جوری هم هست که اینجا میگه او خدا یا خدای قدیر خواهد. So it is hard to understand how someone living in the time of Isaiah would understand this prophecy. پس خیلی سخته که ما بفهمیم یک کسی که زمان اشعیا زندگی میکرده این نبوت واقعا چجوری ازش چی میفهمیده واقعا. But we see that it's pointing to a Davidic figure who is greater than any other Davidic figure. ما می‌بینیم که داره نشون میبره به سمت شخصی که از داوود میاد بیرون ولی بزرگتر از هر چیزی بوده که تا حالا از داوود اومده بیرون. It's pointing to a figure who would not be even Hezekiah or Josiah, the final two good kings of Judah. و حتی نمیتونیم اینا رو مقایسه کنیم با دو تا پادشاه‌های خوب آخر یهودیت که حزقیا و جوسیا هستند. So what we're seeing is the escalation. We have God is present, and now we have a child is born, and they're a lot bigger than the other sons of David. و حالا ما می‌بینیم که این موضوع بیشتر داره باز میشه. اول فهمیدیم که یه فرزندی به دنیا میاد، بعد حالا تو این قسمت تو این متن فهمیدیم که خیلی قدرتش زیاده و متفاوت است با هر پادشاهی که تا حالا روی زمین بوده. And I don't think I'll have time to do all of 11, so let me just conclude with the idea of escalation. حالا من فکر می‌کنم وقتش رو همه 11 رو بکنم ولی می‌خوام اینجوری تمام بکنم با این ایده به اصطلاح تصاعدی بزرگتر شدن، باز شدن مثلا. Look at Psalm 2. برید به مزمور 2. Verse 7. Verse 2. آیه 2. 1 and 2. آیه 1 و 2 فصل مزمور 2 رو می‌خونیم. چرا امت‌ها شورش نمودند و طوائف در باطل تفکر می‌کنند؟ پادشاهان زمین برمیخیزند و سروران با هم مشورت نمودند به ضد خداوند و به ضد مسیح او. I heard it, Masih, right? The anointed one. مسیح او. See, there's this idea introduced in Psalm 2 that the son of David will be an anointed one, like you'd anoint a king. و ما اینو مترجم میشیم این ایده که پسر داوود مسح شده خواهد بود، مثل یک پادشاهی که اون رو هم میرفتن مسح میکرد. So every king was anointed. همه پادشاهان مسح میشدن. But this idea is going to grow and develop that there's coming an anointed one, a particular anointed one. ولی این ایده بیشتر داره میشه که یک مسح شده دیگه خواهد بود که متفاوت است. مسیح متفاوتی خواهد آمد. And so the question is simply, how great will this future anointed one be? سوال به سادگی این است که چقدر فوق‌العاده این مسیح آینده خواهد بود. So Jewish people during the time of Jesus had this expectation that the Lord would send someone to deliver them from their political oppression.
و در زمان مسیح بودش که یهودی‌ها اینجوری فکر می‌کردن که خداوند کسی رو خواهد فرستاد که اونها رو از زیر سلطه دیگران در خواهد آورد. And this expectation developed from passages like Psalm 2, similarly Psalm 89. و این به اصطلاح انتظار اینجوری خودش رو درست کرده بود که اونها نگاه می‌کردن به قسمت‌هایی مثل مزامیر 2 و مزامیر 89. But I would say the Jewish expectations were not great enough. و من فکر می‌کنم که اون انتظاری که یهودی‌ها داشتن به اندازه کافی بزرگ نبود. Because God with us and the wonderful counselor, mighty one, the God, is pointing to something much greater. به خاطر اینکه وقتی به نبوت‌ها نگاه می‌کنی خداوند با ماست و خداوند مباشر شگفت انگیز و خدای قدیر خیلی بزرگتر از این هستش که فقط می‌خواست یکی بیاد که اونا رو از زیر سلطه دیگران در بیاره. And then when you combine that with the spirit anointed son of David, it's even bigger. وقتی که میای اینا رو با هم قاطی می‌کنی با یکی از فرزندان داوود که از نظر روحانی مسح شده، بازم موضوع بزرگتر میشه. So it's these passages that combine together begin to show us there's something greater happening than Jewish people originally thought. پس این قسمت‌ها با هم دیگه داره نشون میده که یک چیزی بزرگتر اتفاق داره میفته نسبت به انتظاری که یهودی‌ها داشتن.